بسم الله الرحمن الرحیم. با ارتپش که در دل آگاه است، یک نغمه لا اله الا الله است. ارجا که بلند است ندای توحید، گلبانگ محمد رسول الله است. توحید و نبوت و امامت عرصه در گفتن یک علی ولی الله است. هر کس که حسینی است حقیرش مشمار، در رتبه کبیر است صغیرش مشمار. عنوان گدایی درش آقایی است، آقاست گدای در او فقیرش مشمار. مدح علی و آل بود کار و عادتم، یا رب فزون ما در دل این ارادتم. خیزم به نام نامی مولا ز جای خویش، این گونه داده مادر و پدرم عادتم. به مهر مرتضی نبوت طاعت قبول، به حب او خدا نپذیرد عبادتم. من در جهان به عشق علی پا نهادم، ورنه مرا چه سود بود از این ولادتم. دامن مکش ز دست مداحان گدای خویش، در وقت اعتراض بیا بر عیادتم. ما نام علی ورد زبان ساخته ایم، جز آل علی به کس نپرداخته ایم. عمریست به تولای علی می گردیم، مجنون صفتیم دل به او باخته ایم. با مردم دو رنگ و درو گفتگو مکن، یک ذره اعتماد به شخصی درو مکن. تا زنده ای متابعت از اهل و بیت کن، رو بر در علی کن و بر غیر رو مکن. ارزش به آب روست نه با پول و های و حسن، خود را میان جامعه بی آبرو مکن. به دوری سفره ظالم نشستن ننگ می باشد، بشر با جاهلان بنشست بی فرهنگ می باشد. بیا از مکتب شای ولایت معرفت آموز، که غلام شای مردان یک دل و یک رنگ می باشد.
غلام شاه مردان یک دل و یک رنگ می باشد. دلا دل دادگی آموز از عشاق صاحب دل. اگر دل بی علی شد دل نمی باشد سنگ می باشد. میان شیعه با مولا مسافت دیده تا ابروست. میان شیعه با مولا مسافت دیده تا ابروست. ولی با ناکسان فرسنگ تا فرسنگ می باشد. چی اجازه است یا رب در شعاری یا علی یا حق؟ اگر شیعه نگوید یا علی دلتنگ می باشد. بر منکران مرتضی بگو این نکته را خوشزاد که در محشر کمیت اهل بدعت لنگ می باشد. من نگویم از بدان بگریز با نیکان نشین. دست ناپاکان بشوی و دامن پاکان بگیر. راست خیز و راست شین و راست گوی و راست باش. پاک پوش و پاک نوش و پاک خواب و پاک میر. در حقیقت گر حق طلب باشد پیر و مرید، جمله پیران نقش بندند و مریدان نقش گیر. هزار شکر که مدای شاه مردانم، در باغ منقبتش بلبل خوشالانم. بی از این دولت نمیدانم که ثناخوان شاه مردانم. صلوات. ماسوا و محور مینا علیست، شاه سوار تاج کرمنا علیست. معنی و شمس نور روی اوست، معنی و لیل مشکین موی اوست. دین حق با نام او کامل شده، الحتی در شان او نازل شده. و چون خدا ایجاد شرق و غرب کرد، قبل از آن نور علی را خلق کردم. عشق با نام علی آغاز شد، با علی درهای رحمت باز شد. این حدیث دل بود تصنیف نیست، شیعه در محشر بلا تکلیف نیست. شیعه پایش در مسیر اولیاء است، شیعه مولایش علی مرتضی است. هر کسی را اسم اعظم داده اند، بر لبش نام علی بنهاده اند. او به بیت الله رکن قایم است، تاج احمد افتخار فاطمه است. عشق بر حجاج احرام ولاست، کعبه علی مرتضی است. عشق او از دل تجلی می کند، یا علی گفتن گریوا می کند. آن ملاحت که به یوسف دادند، جان یوسف از علی بستانده اند. عشق او از دل تجلی می کند، یا علی گفتن گریوا می کند. یا علی گفتن شعار انبیاست، یا علی گفتن رموز مصطفی است. یا علی گفتن شعار فاطمه است، مزد هر شیعه سلام فاطمه است. پیش او افتاد مرهب از نفس، پیش او افتاد مرهب از نفس. بود شکن تنها ایدر از صبح است، تا علی سر رشته دار کار هاست. مکتب شیعه پر از امار هاست، تا علی فرمانده دهر است. در شیعه باز علی قهر است قهر. پس سخن بی پرده گفتن بیتر است، چرخ تحت اقتدار ایدر است. او نه تنها در زمین نام آور است، نام او در آسمان ها ایدر است.
سعی کن مشهور گردی با علی، پس بگو یاهو یا علی. آنکه او فرمان روای محشر است، ایدر است و ایدر است و ایدر است. ای حسینه که خلایق همگی غمخوار توست، نظر جمله به سوی حرم دلبر توست. کربلای تو کند زنده دل افسرده، ای که دل جای تو و خلق جهان یاور توست. خاک قبری تو شفا سجدگه کل بشر، حرمت قبلگه و خلق جهان یاور توست. زنده گشتی تو به عالم شده نابود عدو، دین شده زنده و روحش ز رخ انور توست. بود از بر تو یاران وفادار حسین، همچو عباس تو را یاور با صدق و صفا. آن که در بر وفا غتور است یاور توست، همچو عباس تو را یاور با صدق و صفا. آن که در بر وفا غتور از ذاکر توست، آن که از مرگ نترسید و شبیه جدت، خلق و خلقش بد و گفتا علی اکبر توست. آن که در ذائقه‌اش مرگ بود شیرین تر، ز عسل یا ز شکر قاسم ما پرور توست. آن که در دست تو جان داد و تبسم بنمود، نور چشم عمه حرم از غر توست. آن که بیتاب بود از بر تو شب تا به سحر، روزها ناله کند چوب خورد دختر توست. آن که در حفظ و مرام و هدف تو کوشید، بدنش گشت سیاه خواهر غم پرور توست. آن که بر ناقه اوریان تن تبدار اسیر، نور چشم تو علی عابد بیاور توست. رس تو مجلس شاه نکند زیر و زبر، صوت قرآن به لب ژیر خطر از سر توست. شیخ الاسلام برو بر درگاه آن شاه شهید، نشوی رانده ز آن در که او سرور توست. بزرگوار خدایا بر صاحب معراج، که دوستان علی را به کس مکن محتاج. بزرگوار خدایا بر سید کونین، که رسان تو مجلس ما را بار بار به کربلای حسین. دنیا فانی ندارد بنیاد، بر گل گلزار پیامبر صلوات.